سلام. چطور یه وضوء ساده بگیریم؟ با یه لیوان آب هم میشه به راحتی وضوء گرفت. نیاز نیست چند لیتر آب هدر بدیم. اما چون اکثرا تو خونه هامون با شیر آب ما وضوء میگیریم، میخوایم با شیر آب وضوء بگیریم و اون رو عملا نشون بدیم. پس با من همراه باشید. موقع وضوء گرفتن اولین کاری که ما باید انجام بدیم نیته. بهتره که ما نیت طهارت بکنیم. ما وضوء میگیریم برای کسب طهارت قربتا الله. اینطوری میتونیم با این وضوء هم نماز بخونیم، هم آیات قرآن رو دست بزنیم. اگر چند ساعت مونده به نماز، نمیتونیم به نیت نماز وضوء بگیریم، نماز واجب منظورمه، میتونین به نیت طهارت وضوء بگیریم و با اون نمازتون رو بخونیم. اما میخوایم حالا به راحتی یک وضوء رو انجام بدیم. حالا چطور ما وضوء انجام بدیم؟ اولین عضو وضوء صورته. حالا دستا رو که میشوریم اشکالی نداره اما اولین عضو وضوء صورت رو با گردی صورت رو باید بشوریم و از بالا به پایین بشوریم. یعنی اینطور باید بشوریم، اینطوری نیست. خب طبیعتا هم اینطوری میشوریم، از بالا به پایین باید بشوریم. حالا بعضیا میپرسن آقا ما چند بار میتونیم آب بزنیم به صورتمون یا به اعضای وضو؟ ببینید ما 1000 بار هم میتونیم آب بزنیم، اشکالی نداره. این یه بار شستن حساب نمیشه. هرچند یه بار آب بریزین کافیه، دیگه اسراف هم نمیشه. شما 2-3 بار هم آب بریزین یه بار شستن حساب نمیشه. زمانی که دست به صورتتون کشیدین و هیچ جایی خشک نبود، این میشه یه بار شستن. و هر اعضای وضو رو ما میتونیم 2 بار بشوریم. بار سوم بشوریم حرامه. و اگر دست چپمون رو 3 بار بشوریم کلا وضومون میشه باطل. پس الان با هم دیگه ما وضو رو انجام بدیم که به راحتی هم هست، زیاد سخت نگیریم. بعضیا خیلی وسواس دارن در وضو گرفتن. و همین راحتی با شیر آبم میخوام وضو بگیرم. باز و بسته کردنش رو هم لطفاً دقت بکنید که چطور ما شیر آب رو میتونیم حین وضو گرفتن باز و بسته بکنیم و هیچ خلالی هم با وضومون وارد نشه. ما همین شیر آب رو باز میکنیم، یه قدر کافیه. از بالا، از پیشونی، از بالا به پایین بلند می‌شوریم. یه بار آب بزنیم هم کافیه. تمام شد، رفت. به همین راحتی این صورتمون رو همینطور میشوریم. بعضیا خیلی حساسن، چند بار دست میکشن، 1000 بار دست لازم نیست. همین که 2-3 بار دست کشیدید که کلا صورت خیس میشه. بل واجبه در وضو خیس شدنه. بعد میخوایم دستمون رو بشوریم. ببینید این رو بعضیا خیلی اشتباه میگیرن. بعضیا فکر میکنن آقایون از اینجا مثلا از پشت آرنج آب رو بریزن، خانم ها مستحبه که از جلو از اینجا آب بریزن. اگر آقایون هم از اینجا آب بریزن وضوشون باطل نیست. خانم ها هم اگر از اینجا آب بریزن بازم وضوشون باطل نیست و وضوشون درسته. اینا جزء مستحباته. از بالا به پایین باید اعضای وضو رو ما بشوریم. حالا اونایی که دستشون انگشتر هست، موقع وضو میتونن انگشترشون رو در بیارن، راحت وضو بگیرن. و اگر نمیخوان در بیارن یا اذیت میشن، موقع میتونن انگشترشون رو تکون بدن و با این دستشون مثلا زیرش رو مثلا یه دستی بکشن، تری دستشون رو بکشن تا جای خشکی باقی نمونه. اما خانم هایی که علنگو دستشونه، اونا میخوان وضو بگیرن، اونا هم همینطور، اینطوری آبی که از اینجا ریختن دارن میشورن، همینطوری شدن. علنگوها رو یه مقدار میتونن بدن بالا، بعد زیرش رو با دست بکشن. اما اگر تعداد علنگوهاشون زیاده یا اونقدر کوچیکه که چسبیده یه مقدار تکون دادنش سخته، اینطوری هم میشه وضو گرفت. نگاه کنید، زیر از بالا زیر آب اینطوری میتونن بیارن بالا. به همین راحتی هم میشه وضو گرفت. به زیر شیر آب همینطور دستتون رو بیاریم بکشین بالا. بعدن 2-3 بار هم دست بکشین، یه کلا یقین میکنین که آب به همه جای وضو دست رسیده. بعد از دست راست، دست چپ هم همینطور همین حکم رو داره. نگاه بکن چجوری شیر آب رو من باز و بسته میکنم با همین دست. بعد از اینجا آقایون از پشت آرنج یه مقدار بالاتر رو بشورن هم خیلی خوبه. مثلا یه مقدار بالاتر از آرنج به سمت پایین. تمام شد. الان نوبت کشیدن مسه. مس خیلی راحته. با یه انگشت هم میشه مس کشید. با من اماممو بردارم، با یه انگشت هم میشه مس. جلوی سر باید مس کشیده بشه، به جلوی سر. همین اندازه هم کافیه. فقط حواستون باشه میخواین که مس بکشین نباید بیارین تا پیشونی. این آب مس، تری مس نباید به پیشونی و به صورت برسه، چون باعث باطل شدن وضو میشه. یه مقدار چند سانت بکشین کافیه، لازم نیست تا اینجا بیارین. یه همین اندازه هم بکشین وضو شما درسته. یه نکته دیگه هم بگم در مورد مس سر.
خیلی هم راحت. این برای خانوم ها خیلی بهتره، هم واسه آقایونی که بالاخره موهاشون رسیدن، تافت زدن، ژل زدن، نمیتونن روی موهاشون مس بکشن. مس واجب نیست که از بالا به پایین کشیده بشه، مس سر میتونین برعکس هم بکشین، با یه انگشت اینطوری لای موها بکنید، برعکس بکشین، به سمت بالا هم میشه مس سر رو کشید. اینطوری واسه خانم ها هم بهتره دیگه، لازم نیست رو سریشون یا شالشون رو بدن عقب، بدن از بالا به پایین مس بکنن. همینطور یه انگشتشون رو میتونن بدن لای موها، بدن بالا. آقایون هم همینطور، موهاشون هم دیگه زیاد به هم نمیخوره. حالا مس پای راست، بعضیا فکر میکنن حتما باید با اینجا مس کشید، حتما اینجا رو گذاشت، مثلا اینطوری حتما مس کشید. نه، با نوک انگشتا، با اینجا با یه دونه انگشت هم میشه مس کشید. با نوک انگشتا میزنید رو نوک انگشت شستمون یا هر کدوم از انگشتا، با اینجا هم میشه، با اینجا هم میشه. کلا با کف دست، چیزی که کف دسته، فرقی نمیکنه کجا کدوم قسمت، اینو میتونین بذارین اینجا. بعد باید پاتون ثابت بمونه، دستتون رو باید بکشین اینجا، پاتون رو میکشین تا بالای برآمدگی. بعد نوبت پای چپه، همین کار رو هم با پای چپ انجام میدیم. با دست چپمون اینجوری میذاریم رو نوک انگشتام، پامون ثابته، دستمون رو میکشیم تا بالای برآمدگی. به همین سادگی. در پناه خدا باشین. یا علی مدد.